تا حالا شده که به رنگ دودی که از اگزوز ماشینتون بیرون میاد توجه کرده باشین؟ شاید یکم عجیب به نظر برسه، ولی دودی که از اگزوز ماشینمون بیرون میاد میتونه یه سری اطلاعاتی رو در رابطه با نحوه عملکرد موتور خودرومون بده بهمون و ما رو از سلامت موتور خودرو مطلع کنه. این دودایی که از اگزوز ماشینمون خارج میشه ممکنه به صورت موقتی یا دائمی رخ بده، یا اینکه در استارت های اولیه این دود رو ما مشاهده کنیم و یا اینکه به صورت مداوم. هر کدوم از اینا نشانه‌ای هستن که ما باید بهشون توجه کنیم. ببینید به طور کلی ما سه نوع دود رو میتونیم از اگزوز ماشینمون در واقع ببینیم که شامل دود سفید میشه، دود آبی و دود سیاه متمایل به خاکستری. من قراره هر سه نوع این دودها رو به صورت جداگانه بررسیش کنم و دلایلش رو بگم، پس حتما داخل این ویدیو همراه من باشید. اولین مورد دود سفید رنگه. ببینید همیشه خروج دود سفید از اگزوز نشانه‌ای بر وجود مشکل و خرابی توی موتور خودرومون نیست. بخشی از این دود خروجی سفید در واقع طبیعیه و اینم به این دلیله که اون گازهای مشتعل شده که گرم شدن و میخوان از اگزوز خارج بشن با هوای بیرون که سرده، و اینم بگم توی زمستون این در واقع بیشتر خودش رو نشون میده و چون هوا سرده با در واقع تماس این هوای گرم با هوای سرد باعث میشه که حالا قطراتی از آب رو هم مشاهده کنید و بخار سفید رنگی رو شما ببینید که این همون چیزیه که طبیعیه و به صورت موقتی رخ میده. ولی اگه شما فکر میکنید که این دود سفید رنگ به صورت دائمی و حالا مداوم داره از اگزوز خارج میشه، این نشانه ای از وجود مشکل توی سیستم خودروتون هست. به طور کلی نشت مایع خنک کننده رادیاتور به داخل محفظه احتراق و تبخیر اون در دماهای بالای موتور باعث ایجاد دود سفید رنگ توی اگزوز ماشینمون میشه و اینم نشون میده واشر سرسیلند دچار حالا نیم سوزی شده و داره یواش یواش اون در واقع آب بندی رو بین حالا بلوک موتور و سرسیلند در واقع از بین میبره که باعث میشه این در واقع مایع خنک کننده موتور وارد محفظه احتراق بشه و تبخیر بشه که حاصلش دود سفید رنگ میشه و شما تو این حالت متوجه میشید که آب رادیاتور زود به زود کم میکنه و حالا یه سری علائم دیگر رو هم شما در واقع متوجه میشید که این نشون میده واشر سرسیلند دچار فرسودگی و خرابی شده و نیاز به تعویض داره. حالا در برخی موارد نادرم ترک خوردگی های ریزی که حالا روی سرسیلند و قسمت های دیگه بلوک موتور ایجاد میشه باعث میشه دود سفید رنگ شما مشاهده کنید که گفتم اینم نادره و خیلی کم پیش میاد، ولی خب بیشترین عامل همون واشر سرسیلنده و همونطور هم که گفتم همیشه خروج دود سفید رنگ نشانه ای بر وجود مشکل نیست. معمولا توی فصل زمستون و توی هواهای خیلی سرد شما این دود سفید رو مشاهده میکنید. دومین مورد خروج دود آبی رنگ از اگزوزه. ببینید اینم بیشتر توی خودروهایی که بیشتر از 5 سال از عمرشون گذشته خیلی شایعه و حالا اینم به این دلیله که یک سری قطعات داخلی موتور دچار فرسودگی و خرابی شدن و باعث میشه که روغن موتور به داخل محفظه احتراق در واقع نشت پیدا کنه و همین عامل باعث میشه که روغن موتور همراه با بنزین بسوزه و حاصلش خروج دود آبی رنگ باشه. البته اینم بگم در برخی مواردم عامل ایجاد دود آبی خود ما هستیم که یک سری نکات رو رعایت نمی کنیم. این یه دلیل خیلی رایجه و اکثرمون هم اینو انجام میدیم و اونم ریختن بیش از اندازه روغن موتوره. ببینید بعضیمون فکر میکنیم که ما هر چقدر بیایم روغن موتور رو اضافه تر بریزیم به داخل موتور باعث میشه موتور خیلی خوب کار کنه و قطعاتش آسیب نبینن. ببینید برعکس این خودش یه عاملی که بدتر باعث آسیب میشه. درسته که کمبود روغن موتور خودش باعث آسیب میشه، ولی زیاد ریختنش هم از اون طرف باعث آسیب بیشتر هم میشه. وقتی که ما میایم این روغن موتور رو بیشتر از اون حد مجاز گیج روغن در واقع میریزیم باعث میشه که این روغن اضافی با میلنگ برخورد پیدا کنه و این میلنگ تبدیل بشه به یه همزن خیلی بزرگ که دائما این روغن رو هم میزنه و باعث میشه که روغن حالت کفالود به خودش پیدا کنه
وقتی هم که این روغن کفالود میشه خودش عاملیه که دمای موتور رو افزایش میده و در نهایت این روغن اضافی از پشت رینج پیستون عبور میکنه و به داخل محفظه احتراق میره و همراه با بنزین میسوزه که همین عامل باعث میشه دود آبی رنگی ما مشاهده کنیم. پس ریختن زیاد روغن موتور هم یکی از عوامل این دوده. اما خب در برخی موارد هم یه سری دلایل دیگه مثل خرابی و فرسودگی قطعات داخلی موتور که اینم توی حالا خودروهایی که بیشتر از 5 سال از عمرشون گذشته در واقع رخ میده. اونم خرابی رینج پیستونه که خیلی هم شایعه که حالا در مرور زمان و در کارکردی که حالا موتور داره اینا دچار فرسودگی میشن و حالا شما دائما این در واقع خروج دود آبی رو مشاهده میکنید و حالا یه سری علائم دیگه مثل کم کردن زیاد روغن موتور تا حدی که شما در هر 1000 کیلومتر بیشتر از 2 لیتر هم در واقع شاهد کم کردن روغن موتور هستی. و یه سری علائم دیگه مثل بوی سوختگی روغن موتور رو هم شما احساس میکنید توی این در واقع خرابی رینج پیستون. و در برخی موارد هم شما به صورت موقتی و حالا اوایل صبح بیشتر این در واقع خروج دود آبی رنگ رو میبینید. این هم به دلیل فرسودگی حالا لاستیک های ساق سوپاپ در واقع بیشتر رخ میده و شما تو این حالت حالا اوایل صبح که ماشین سرده و حالا این لاستیک ها در مرور زمان که کار کردن دچار خرابی شدن و خاصیت ارتجاعی خودشون رو از دست دادن و وقتی هم که هوا سرده اینا سفت میشن و منقبض، چون اینا فرسوده شدن و دیگه اون خاصیت ارتجاعی خودشون رو از دست دادن تا زمانی که حالا ماشین یه مقدار گرم بشه اینا دوباره حالت نرمتر پیدا میکنن و دوباره میتونن حالا اون کارهای قبلیشون رو به دست بیارن. ولی خب همونطور هم که گفتم اول صبح حالا شما یه مقداری حالا دود آبی رنگ رو مشاهده میکنید و تو این حالت هم شما در هر 1000 کیلومتر حدود حالا 1 لیتر کم کردن روغن رو میبینید که این هم یکی از اون علائم خرابی لاستیک ساق سوپاپه. در مواردی هم گرفتگی توی دریچه PCV یا همون شیر تهویه میلنج، این هم یکی از اون دلایلیه که باعث میشه حالا شما این دود آبی رنگ رو یه مقداری مشاهده کنید که این هم خب به شدت اون موارد قبلی نیست، ولی خب این هم میتونه یکی از اون دلایل خروج دود آبی رنگ باشه که به این هم باید شما توجه کنید. مورد سوم خروج دود سیاه رنگ از اگزوز. خروج دود سیاه از اگزوز نشان از احتراق ناقصه و به دلیل حالا برهم خوردن توازن و ترکیب نسبت سوخت و هوا در واقع توی محفظه احتراق رخ میده. این احتراق ناقص هم میتونه به دلایل مختلفی ایجاد بشه که یکی از اون ساده تریناش اینه که فیلتر هوا دچار کثیفی و گرفتگی شده باشه که همین عامل باعث میشه هوای کافی به محفظه احتراق در واقع وارد نشه که با تعویض این در واقع فیلتر هوا مشکل شما حل میشه. اما در برخی موارد جدی‌تر هم خروج دود سیاه رنگ از اگزوز به دلیل برهم خوردن زمانبندی یا تایمینگ موتور اتفاق میفته که این هم به دلیل یه سری مشکلات توی تصمیم تایم اتفاق میفته. حالا فرسودگی تصمیم تایم به تأخیر افتادن زمان تعویض تصمیم تایم یا شل شدگی و شکستگی دندانه های تصمیم تایم عامل اصلی این مشکله که حالا اگه بیشتر از 2 تا دندانه از روی تصمیم تایم بخواد بشکنه، اونم به دلیل حالا جنس این تصمیم تایم باعث میشه که موتور به کلی در واقع خاموش بشه و روشن نشه و حتی باعث میشه سوپاپ ها کج بشن و آسیب هایی به پیستون ها هم وارد بشه. پس این هم ضروریه که در برخی مواقع چک بشه. این هم به این دلیله که البته چون زمانبندی باز و بسته در واقع سوپاپ ها به هم خورده، همین عامل باعث میشه احتراق ناقص رخ بده و باعث خروج دود سیاه رنگ از اگزوز بشه. در برخی موارد هم گرفتگی انژکتورها و تزریق کم و زیاد سوخت به محفظه احتراق باعث میشه احتراق ناقص رخ بده، چون توازن یا ترکیب بین حالا این سوخت هوا به هم میخوره و همین عامل باعث میشه دود سیاه رنگ از اگزوز مشاهده کنید. برای رفع این مشکل هم باید انژکتورها با روش‌های مختلفی از جمله روش اولتراسونیک در واقع شستشو داده بشن تا این مشکل خروج دود سیاه رنگ از اگزوز حل بشه. در مواردی هم به دلیل
مشکلاتی توی سیستم زره‌گذاری خودرو از قبیل حالا خرابی توی شمع‌ها، وایرها و کوئل که اینا هم عاملی هستن که باعث میشه احتراق ناقص توی موتور خودرو رخ بده. و البته یه سری مشکلات نرم افزاری توی سیستم خودرو باعث در واقع ایجاد این دود سیاه رنگ هم میشه، از قبیل حالا خرابی توی سنسور مف، خرابی توی سنسور اکسیژن و مشکلاتی تو دریچه ایجیا که حتما باید توسط مکانیک در واقع اینا بررسی بشه تا عامل اصلی ایجاد دود سیاه در واقع مشخص بشه. ممنون از توجهتون. فعلا تا